سازمان عدالت برای ایران میگه جمهوری اسلامی برای سرکوب اعتراضات زن زندگی آزادی از یگانهای ویژه مخصوص رویارویی کشتن جنگجویان مسلح استفاده کرده. در این گزارش 20 واحد نظامی و 526 فرد افشا شده که در جریان سرکوب این اعتراضات مرتکب جنایت علیه بشریت شدند. 20 واحد نظامی افشا شده در این گزارش به عنوان زیرمجموعه های سپاه پاسداران، بسیج و نیروی انتظامی فعالیت میکنند. در گزارش این سازمان آمده که یگانهای رزمی سرکوبگر معترضان رو در زمره پیکارجو دستبندی کرده. بر اساس این گزارش این نیروها مجهز به سلاح‌های سبک و نیمه سنگین بودند و اختیار کشتن، آزار و ارعاب معترضان را داشتند. همکارم شاهد علوی از واشنگتن با ماست، بیشتر به ما بگو در مورد این گزارش. فرداد، گزارش قابل توجهیه. اول از این لحاظ که ما میدونیم در واقع دو روز دیگه، یعنی روز جمعه 8 مارس همزمان با روز جهانی زن، هیئت اعقدیاب سازمان ملل در واقع یافته‌هاش رو، گزارش نهاییش رو ارائه میده و فعالین حقوق بشر امیدوارن مثل همین گزارش و گزارش‌های دیگه افین ملل و سازمان‌های دیگر حقوق بشری فعال در حوزه ایران، هیئت اعقدیاب هم به عنوان یک در واقع مأموریت جهانی که سازمان ملل انتخاب کرده به همین یافته برسه. جنایت علیه بشریت اعلام کردنش تو این گزارش بسیار مهمه، چون عملاً یک جرمی هست که بررسی متهمان ارتکاب این جرم در حوزه در واقع اصل صلاحیت رسیدگی جهانی قرار میگیره. یعنی هر کسی که متهم باشه به دست داشتن در جنایت علیه بشریت، نه ارتکاب جرمش مشمول مرور زمان میشه و نه میتونه بر اساس اینکه حوزه ارتکاب جرمی کشور دیگه است خودش رو از مجازات مسئول بدونه، در جاهایی که حکومت‌های دموکراتیک هستن و دستگاه قضاییشون خودشون رو ملزم میدونن با استفاده از این اصل صلاحیت جهانی رسیدگی بهش بکنن. از این لحاظ این بسیار مهمه. نکته ای که این گزارش به درستی برجسته که به نظر من به مقدماتی هست که در واقع حکومت رو به این نقطه رسونده که علیه شهروندان کشور خودش، علیه مردمش مرتکب جنایت علیه بشریت بشه. همون زمان در گزارش هست، من دارم به اون موارد اشاره می کنم، همون زمان مقامات گفتن که اون چه داره رخ میده یک جنگه. اونها ازش به عنوان جنگ ترکیبی اسم بردن. محمد باقری رئیس وقت ستاد کل نیروهای مسلح گفت این جنگه و از همه نیروهای نظامی تحت فرمان ستاد کل که میشه سپاه، ارتش، نیروی انتظامی، پلیس، نیروهای امنیتی خواست که در واقع با تمام قدرت سرکوب بکنن کسانی رو که اینها محارب و به یک معنا پیکارجو میخوندن. منتها اینها حتی مشاهدات این گزارش، شواهدی که قبلا ما داشتیم در ویدیوها و البته داده های این گزارش نشون میده که جمهوری اسلامی حتی در جنگی که آگاهانه اعلام کرد علیه شهروندان معترض خودش، قواعد در واقع جنگ منصفانه رو رعایت نکرده. یعنی در جنگ یک طرف میگه دشمن یا باید کشته بشه یا اسیر و بی اثر بشه دیگه، و اسیر رو نمیکشن، شکنجه نمیکنن، این قوانین جنگه. جمهوری اسلامی این رو هم رعایت نکرد. ویدیوهای بسیار زیادی ما دیدیم که کسانی رو که در موقعیت حمله تهاجم نبودن و عملا تسلیم شده بودن، یعنی راهی نداشتن، راه گریزی هم نداشتن، مأمورین از فاصله نزدیک یک متری بهشون شلیک کردن با تفنگای ساچمه‌ای و این در مواردی باعث مرگ شد. مواردی با باتوم به شدت به سر و کله این در واقع معترضین می‌زدن و همین‌ها هم باعث ضربه مغزی و مرگ شده. ویدیوهاش مفصل منتشر شده، یعنی اینها ادعاهایی که راستی آزمایی شده. به این ترتیب و نتیجه همین هم شد که در جنگی که حکومت میگفت این یک جنگ ترکیبی هست، 551 نفر دست کم جان باخته شناسایی شد، دست کم 68 نفرشون کودک بودن. برای همین بود که عملا جمهوری اسلامی در تو این گزارش هست که در چندین شهر تکتیرانداز مستقر کرده. دست کم 5 نفر رو هنگام فیلم برداری در اعتراضات، در حالی که دخلی در اعتراضات نبودن، صرفا ناظر بودن، هدف گلوله مستقیم قرار داده و جانشون رو گرفته، که ما ویدیوهای 2-3 نفرشون رو داریم که در اون لحظه شلیک میشه و دوربین از دستشون میفته، گوشی از دستشون میفته. برای همین بوده که در دست کم، اونطور که گزارش میگه، در دست کم 18 شهر در 10 استان از سلاح‌های جنگی نیمه سنگین استفاده شده. یعنی جمهوری اسلامی در جریان سرکوب اعتراضات با برنامه‌ریزی آگاهانه، با تجهیز نیروهای نظامیش، با فرستادن یگانهای رزمیش، اساساً کارشون رزمه. حالا این رزم
چه در مرزها برای دشمن خارجی باشه، چه اعزام به کشورهایی مثل سوریه و لبنان و یمن و جاهای دیگه برای مداخلت منطقه جمهوری اسلامی، از اون نیروها استفاده کرد برای سرکوب مردای معترضی که دستشون خالی بود، در موارد بسیار معدودی ممکنه سنگ دستشون بوده باشه که اونم ما هیچ ویدیویی دست کم من ندیدم، یا مثلا سد زباله آتش زدن یا شعار میدن. برای اینها سلاح جنگی نیمه سنگین مستقر کردن، تکتیک انداز مستقر کردن. برای همینه که باز در این گزارش مستند شده بر اساس ویدیوهایی که موجود همش در واقع راستی آزمایی شده که به ساختمونها 68 مورد به ساختمونها تیراندازی کردن، در 20 و چند مورد تیراندازی خور کردن، یعنی انگار مثلا در فیلم ها هست یک تفنگشو میگیره به این ورور شلیک میکنه بدون اینکه هدف مشخصی وجود داشته باشه، بنابراین یک تهدید. این گزارش نه راستی آزمایی کرده، اومده مشخص کرده اسامی عاملان رو، آمران رو و شیوه های سرکوب رو، و بعد از اون اومده نشون داده الگویی که در 98 بوده الان تکرار شده. بر اساس این گلوها میگه که این الگوها میگه که این روند اون چیزی که رخ داده بر اساس حقوق بین الملل که در موردش هم یک فصل مفصل در گزارش هست، این در واقع به معنای جنایت علیه بشریت هست. و اصرار امیدواری کرده که گزارش هم به در واقع هیئت تحویل داده، هیئت حقیقت زمنل هم با اون گزارش در واقع یک سال گذشته رو ما میدونیم با صدها نفر صحبت کردن به همین برسن، و در نهایت کشورها یک مکانیزم مستقل راستی آزمایی رو نگه دارن بر اساس اصلاحات جهانی، مرتکبان رو پاسخگو بکنن و عملا مجازات حقوق بشری به شکلی باشه که جمهوری اسلامی نتونه بهش ادامه بده. ممنونم از تو شاهد علوی همکارم از واشنگتن.